23 روز بهمن ماه برابر با 12 فوریه سال 1809 میلادی، تولد چارلز داروین، دانشمند و زیستشناس انگلیسی، بنیانگذار نظریه تکامل و نویسنده کتاب منشأ انواع. چارلز داروین در خانواده پزشکی ثروتمند از شروزبری در ناحیه شرابشایر در انگلستان متولد گردید. او در کنار پدرش برای تحصیل پزشکی به دانشگاه ادینبرو رفت، اما خشونت عملیات جراحی باعث شد که از پزشکی بیزار شود. داروین از روی آزمایش‌هایش در مورد پرورش جانوران و مشاهده طبیعت متوجه شد که زادگانی بیشتر از آنچه زنده می‌مانند به وجود می‌آیند، اما خوشبختانه اکثریت عظیمی از این تولید مثل اضافی به دوران بلوغ نمی‌رسند. او پس از مطالعه آموزه‌های مالتوس به این نتیجه رسید که انواعی که با محیط طبیعی ناسازگار گشتند حذف می‌شوند و انواعی که تغییراتشان آنها را با محیط طبیعی سازگار می‌کند باقی می‌مانند. داروین این پدیده را انتخاب طبیعی نامید. او مخفیانه و در اوقات فراغت روی نظریه انقلابیش کار کرد و بالاخره توانست مدارک کافی برای تئوری وجود فرگشت یا تکامل موجودات زنده به دست آورد، اما بیم آن را داشت که با علنی کردن این تئوری از سوی گروه‌های تندرو به کفرگویی متهم شود. از آثار او میتوان خاستگاه گونه‌ها یا منشأ انواع و تبار انسان را نام برد. کتاب او با نام خاستگاه گونه‌ها به وسیله انتخاب طبیعی از مهمترین کتاب‌های دنیا شناخته شده است. سال 1979 میلادی، درگذشت ژان رنوار، کارگردان پرآوازه فرانسوی. ژان رنوار فرزند دوم آلین ویکتورین شریگو و پیر آگوست رنوار، نقاش امپرسیونیست پرآوازه فرانسوی بود که در محله مون مارتر در پاریس به دنیا آمد. در کودکی همراه با خانواده خود راهی جنوب فرانسه شد. اعضای خانواده رنوار موضوع بسیاری از نقاشی‌های آگوست رنوار، پدر ژان رنوار بودند. او در جنگ جهانی اول به ارتش سوار نظام رفت و در آنجا پایش تیر خورد و بعد به عنوان خلبان شناسایی در جنگ شرکت کرد. ژان رنوار با دیدن فیلم‌های چارلی چاپلین به سینما علاقه‌مند شد. دهه 30 میلادی که به عنوان نقطه اوج سینمای کلاسیک فرانسه محسوب می شود، مملو از فیلم های درخشان ژان رنوار است. او به هنگام جنگ جهانی دوم به آمریکا رفت و در هالیوود به فیلم سازی پرداخت. در سال 1946 به تابعیت آمریکا درآمد و در سال 1949 سفری به هند داشت و در آنجا بود که فیلم تحسین برانگیز رودخانه را ساخت و پس از آن شروع به فیلم سازی در اروپا کرد. آخرین فیلم رنوار در سال 1969 به نمایش درآمد و او بعد از آن بیشتر به نوشتن رمان و خاطرات خود پرداخت. در آن زمان او در بورلی هیلز کالیفرنیا زندگی می کرد و در همانجا نیز از دنیا رفت و جسد او به گورستان خانوادگیش در فرانسه منتقل شد.